شکر و سپاس و منت و عزت خدای را، پروردگار خلق و خداوند کبریا، دادار غیبدان و نگهدار آسمان، رزاق بنده پرور و خلاق رهنما. اقرار می کند دو جهان بر یگانگیش، یکتا و پشت عالمیان بر درش دوتا. گوهر ز سنگ خاره کند لؤلؤ از صدف، فرزند آدم از گل و برگ گل از گیاه. سبحان من یمیت و یحیی و لا اله الا هو الذی خلق الارض و السماء. بار ز سنگ چشمه آب آورد پدید، بار ز سنگ چشمه آب آورد پدید، بار از آب چشمه کند سنگ درشتا. گاه به صنع ماشطه بر روی خوب روز، گلگونه ای شفق کند و سرمه ای دوجا. دریای لطف اوست وگرنه سحاب کیست، تا بر زمین مشرق و مغرب کند سخا. انشأتنا بلطفک یا صانع الوجود، فاغفر لنا بفضلک یا سامع الدعا. ارباب شوق در طلبت بی دلند و هوش، اصحاب فهم در صفتت بی سرند و پا. شبهای دوستان تو انعم الصباح، وان شب که بی تو روز کنند اظلم المسا. یاد تو روح پرور و وصف تو دلفریب، نام تو غمزدای و کلام تو دلربا. بی سکه قبول تو ضرب عمل دغل، بی خاتم رضای تو سعی عمل هبا. جایی که تیغ قهر برآرد مهابتت، ویران کند به سیل ارم جنت سبا. شاهان بر آستان جلالت نهاده سر، شاهان بر آستان جلالت نهاده سر. گردن کشان مطاوع و کیخسروان گدا. گر جمله را عذاب کنی یا عطا دهی، کس را مجال آن نه که آن چون و این چرا. در کمترین صنع تو مدهوش مانده ایم، ما خود کجا و وصف خداوند آن کجا. خود دست و پای و فهم و بلاغت کجا رسد، خود دست و پای و فهم و بلاغت کجا رسد. تا در بهار وصف جلالت کند شنا. گاه سموم قهر تو همدست با خزان، گاه نسیم لطف تو همراه با صبا. خواهندگان درگه بخشایش تو اند، سلطان در سرادق و درویش در عبا. آن دست بر تضرع و این روی بر زمین، آن چشم بر اشارت و این گوش بر ندا. مردان راحت از نظر خلق در حجاب، شب در لباس معرفت و روز در قبا. فرخنده طالعی که کنی یاد او به خیر، برگشته دولتی که فراموش کند تو را. چندین هزار سکه پیغمبری زده، اول به نام آدم و آخر به مصطفی. الهامش از جلیل و پیامش ز جبرئیل، الهامش از جلیل و پیامش ز جبرئیل. رایش نه از طبیعت و نطقش نه از هوا. در نعت او زبان فصاحت کی را رسد، خود پیش آفتاب چه پرتو دهد سحا.
دانی که در بیان اذا الشمس کورت، دانی که در بیان اذا الشمس کورت معنا چی گفته اند بزرگان پارسا؟ یعنی وجود خواجه سر از خاک برکند، خورشید و ماه را نبود آن زمان ضیا. ای برترین مقام ملائک بر آسمان، با منصبی تو زیرترین پایه ای علا. شعر آورم به حضرت عالیت زینهار، با وحی آسمان چی زند سحری مفترا. یا رب به دست او که قمر زاند و نیم شد، یا رب به دست او که قمر زاند و نیم شد. تسبیح گفت در کف میمون او حصا. کافتادگان شهوت نفسیم دست گیر، کافتادگان شهوت نفسیم دست گیر. ارفق بمن تجاوز واغفر لمن عصا. تریاق در دهان رسول آفریده حق، صدیق را چه غم بود از زهر جانگزا. ای یار غاری سید و صدیق نامور، ای یار غار سید و صدیق نامور. مجموعه فضایل و گنجینه صفا. مردان قدم به صحبت یاران نهاده اند، لیکن نه همچنان که تو در کام اژدها. یاران بود که مال و تن و جان فدا کند، تا در سبیل دوست به پایان برد وفا. دیگر عمر که لایق پیغمبری بودی، گر خواجه رسول نبودی ختم انبیا. سالار خیل خانه دین صاحب رسول، سردفتر خدای پرستان بی ریا. دیوی که خلق عالمش از دست عاجزند، عاجز در آن که چون شود از دست وی رها. دیگر جمال سیرت عثمان که بر نکرد، در پیش روی دشمن قاتل سر از حیا. آن شرط مهربانی و تحقیق دوستی است، کز بهر دوستان بری از دشمنان جفا. خاصان حق همیشه بلیت کشیده اند، هم بیشتر عنایت و هم بیشتر عنا. کس را چو زور و زهره، کس را چی زور و زهره که وصف علی کند. جبار در مناقب او گفته هل اتی. زور و عظمای قلعه خیبر که بند او، زور و عظمای قلعه خیبر که بند او. در یکدیگر شکست به بازوی لافتی. مردی که در مصاف زره پیش بسته بود، مردی که در مصاف زره پیش بسته بود، تا پیش دشمنان ندهد پشت بر غزا. شیر خدا و صفدر میدان بحر و جود، شیر خدا و صفدر میدان و بحر جود. جان بخش در نماز و جهانسوز در وغا. دیباچه مروت و سلطان معرفت، لشکرکشی فتوت و سردار اتقیا. فردا که هر کسی به شفیع زنند دست، فردا که هر کسی به شفیع زنند دست. مایم و دست و دامن معصوم مرتضا. پیغمبر آفتاب منیر است در جهان، وینان ستارگان بزرگند و مقتدا. یا رب
و نسل طاهر اولاد فاطمه. یا رب به خون پاک شهیدان کربلا. یا رب به صدق سینه پیران راستگوی. یا رب به آب دیده مردان آشنا. دلهای خسته را به کرم مرهم فریست. ای نام اعظمت در گنجینه شفا. گر خلق تکیه بر عمل خویش کرده اند، گر خلق تکیه بر عمل خویش کرده اند، ما را بس است رحمت و فضل تو متکا. یا رب خلاف امر تو بسیار کرده ایم، یا رب خلاف امر تو بسیار کرده ایم. و امید بسته از کرمت عفو ما مضی. چشمی گنهگار بود بر خطای خویش، ما را ز غایت کرمت چشم در عطا. یا رب به لطف خویش گناهان ما بپوش، روزی که رازها فتد از پرده برملا. همواره از تو لطف و خداوندی آمده است، و از ما چنان که در خور ما فعل ناسزا. عدل است اگر عقوبت ما بیگنه کنی، لطف است اگر کشی قلم عفو بر خطا. گر تقویت کنی ز ملک بگذرد بشر، گر تقویت کنی ز ملک بگذرد بشر. ور تربیت کنی به ثریا رسد سرا. دلهای دوستان تو خون می شود ز خوف، باز از کمال لطف تو دل می دهد رجا. یا رب قبول کن به بزرگی و فضل خویش، کان را که رد کنی نبود هیچ ملتجا. ما را تو دست گیر، ما را تو دست گیر و حوالت مکن به کس. الا الیک حاجة درماندگان فلا. ما بندگان حاجتمندیم و تو کریم، ما بندگان حاجتمندیم و تو کریم. حاجت همیشه پیش کریمان بود روا. کردی تو آنچه شرط خداوندی تو بود، ما در خوری تو هیچ نکردیم ربنا. سهل است اگر به چشم عنایت نظر کنی، اصلاح قلب را چه محل پیش کیمیا. اولاتر آن که هم تو بگیری به لطف خویش دستی، وگرنه هیچ نیاید ز دست ما. کار به منتها نرسانید در طلب، بردیم روزگار گرامی به منتها. فی الجمله دستهای تهی بر تو داشتیم، خود دست جز تهی نتوان داشت بر خدا. یا دولتاه اگر به عنایت کنی نظر، وا خجلتاه اگر به عقوبت دهد جزا. ای یار جهد کن که چو مردان قدم زنی، ای یار جهد کن که چو مردان قدم زنی. ور پای بسته ای به دعا دست برگشا، پیدا بود که بنده به کوشش کجا رسد. بالای هر سر قلم رفته از قضا. کس را به خیر و طاعت خویش اعتماد نیست، آن بی بصر بود که کند تکیه بر عصا. تا روز اولت چه نبشته است بر جبین، زیرا که در ازل سعدا اند و اشقیا. گر بر وجود عاشق صادق نهند تیغ، گر بر وجود عاشق صادق نهند تیغ. گوید بکش که مال سبیل است و جان فدا. ما را به نوشداروی دشمن امید نیست، ما را
به نوشداروی دشمن امید نیست، وز دست دوست گر همه زهر است مرحبا. ای پای بست عمر تو بر رهگذار سیل، ای پای بست عمر تو بر رهگذار سیل. چندین امل چه پیش نهی مرگ در قفا. در کوه و دشت هر سبیع صوفی بودی، گر هیچ سودمند بودی صوف بی صفا. در کوه و دشت هر سبوع صوفی بودی، گر هیچ سودمند بودی صوفی بی صفا. پهلوی تن ضعیف کند پشت دل قوی، صیدی که در ریاضت کند چرا. چون شادمانی و غم دنیا مقیم نیست، فرعون کامران به و ایوب مبتلا. امثال ما به سختی و تنگی نمرده اند، ما خود چه لایقیم به تشریف اولیا. غم نیست زخم خورده راه خدای را، درد چه خوش بود که حبیبش کند دوا. ما بین آسمان و زمین جای عیش نیست، یک دانه چون جهد از میان دو آسیا. عمرت برفت و چاره کاری نساختی، اکنون که چاره نیست به بیچارگی بیا. کردار نیک و بد به قیامت قرین توست، آن اختیار کن که توان دیدنش لقا. تا هیچ دانه نفشانی به جز کرم، تا هیچ توشه نستانی به جز تقی. گویم کدام سنگ دل این پند نشنود. بر کوه خوان که باز به گوش آیدت صدا. نااهل را نصیحت سعدی چنان که هست، گفتیم اگر به سرمه تفاوت کند عمی.